شهلا من خیلی میترسم. آخه از چی؟ از سکوت هوری. هیچی نمیگه. همینطوری نشسته. قبلا برای هر چیزی جیغ و داد میکرد. قهر میکرد. شکایتش از منو پیش تو میآورد. حالا شکایت باباشو پیش کی ببره؟ هوری؟ هوری؟ من دارم 1-2 روز میرم اسلام آباد. سفر خوبی داشته باشی بابا. دانشگاه نرفتی؟ نه. چرا؟ حوصله ندارم. حوصله چیو داری؟ نمیدونم. هوری، نمیدونم که تا چه حد بهت بد کردم بابا، ولی بگو، حرف بزن با هم. چه حرفی بزنم بابا؟ هرچی تو دلته. بهش فکر میکنی؟ به هیچی فکر نمی کنم دیگه. با هم دعوا کن. جیغ و داد کن سرم. که چی بشه آخه؟ ما قبلا هم با هم مشکل داشتیم بابا، درسته؟ ولی صحبت میکردیم. این همه با هم دعوا کردیم، ولی تو دعوا بالاخره به یه نتیجه میرسیدیم. قضیه دیگه تموم شده. چه فایده داره دوباره در موردش حرف بزنیم؟ تو میتونی سرزنشم کنی، بهم بگی که تو یه ظالمی، بدبختی، سنتی، خودخواهی، پدر بد، یه پدر خیلی بد. بگو من آرزواتو گرفتم، دلخوشیاتو گرفتم، خرخرتو فشار دادم و کشتمه، تو رو فدای آبروی خودم کردم. میدونم این که چی کار کردم و خبر دارم. میخوام از زبون تو بشنوم. بگو که ازم متنفری. شفی، شعلا، فعلا برو. یه حرفایی رو باید به هوری بگم. خب جمال اومده. اینو ببینه. هوری، این غمی که به دلت انداختم، اگه برای یکی دیگه تعریفش کنی خیلی ناراحت میشم بابا. هیچ صدایی از قبر در نمیاد. حالا هر کی میخواد بالا سرشون بشینه.
این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.